همونطور که توی قسمت قبلی شنیدید، اگه بخوایم یه آنچه گذشتی بدیم، کمبوجیه میگن که برادر خودش بردیا رو میکشه و بعد از اون گئومات میاد به تخت سلطنت میشینه و همونجوری که داریوش توی آخر اپیزود نقل کرد، به همین صورت شدش که داریوش میاد و گئومات رو کنار میزنه و خودش بر سر مملکت میشینه. حالا ما توی این قسمت قراره که بپردازیم به داریوش بزرگ. داریوش فرزند ویشتاس و داماد کوروش بزرگ از طریق ازدواج با دخترش آتوسا بود. در دوران فرمانروایی داریوش، شاهنشاهی هخامنشی در بزرگترین گستره خودش بود که بخش اعظم غرب آسیا، بخش‌هایی از بالکان و قفقاز و بخش اعظمی از نواحی ساحلی دریای سیاه، آسیای مرکزی، دره سند در خاور دور و نیز بخش‌هایی از شمال آفریقا و شمال شرقی آفریقا از قبیله مصر، شرق لیبی و سواحل سودان رو در بر گرفت. مورخین معتقدند که کمتر حاکمی در عالم در بدو سلطنت به اندازه داریوش با مشکلات زیاد و طاقت فرسا مواجه شده و با وجود تمام مشکلات، داریوش به واسطه اراده قوی که داشت تونست تمام مشکلات رو پشت سر بذاره و به گفته مورخین داریوش شاهنشاهی ایران رو از نو تأسیس کرد. برخی مورخین برای نمونه اومستد، آرشورشناس آمریکایی که عقیده داشت مردی که بر کمبوجیه شورید بردیای واقعی و وارث حقیقی سلطنت بود که داریوش اونو کشت و اسمش رو گئومات گذاشت و داستان بردیای دروغین رو اختراع کرد تا سلطنت خودش رو موجه جلوه بده. اومستد یه جای دیگه‌ای بیان کرده که داریوش پس از پادشاهی در گزارش رسمی خودش طوری وانمود کرد که انگار وارث قانونی تاج و تخته. هرودوت، کتزیاس و جانشینان یونانی آنها داریوش رو پذیرفتن، ولی نشانه‌هایی هستش که این داستان دور از حقیقته. اومستد معتقده که بردیا دختری به نام پارمیس داشت که داریوش وقتی به تخت نشست و پارمیس ازدواج کرد تا به جایگاه خودش وجهه قانونی ببخشه. که توی پرانتز باید بگیم که تیم موکست همیشه سعی داره که تمام اتفاقات رو از همه ابعاد تاریخی بیان کنه و تیم ما صحبت اومستد رو تایید یا رد نمیکنه. بگذارید رسیدیم به اونجایی که داریوش گئومات رو کشت و تخت سلطنت رو به دست آورد. پس از پادشاهی داریوش کلیه استانها سر به شورش برداشتند که داریوش و یارانش طی 19 نبرد 9 پادشاهی رو که می‌خواستن تخت پادشاهی رو از داریوش بگیرن سرکوب کرد. اولین شورش در ایلام استارت خورد. در مادم یه نفر مدعی شد که فرزندان هوخشترس و خودش رو مدعی سلطنت ماد میدونست. در قبایل پارس هم دوباره مدعی پیدا شد که بردیاس و خودش رو پسر کوروش جا زد. مورخین این نکته رو دلیل موفقیت داریوش تو این شورش‌ها میدونن که اولا شورشیان در یک زمان شورش نمی‌کردن و دوما هدف مشترک یا پیوند و اتحادی هم با هم دیگه نداشتن. پس داریوش تونست خیلی راحت شورشیان رو سرکوب کنه. تمام این شورش‌هایی که در ارمنستان، ماد، کردستان، رخج و مرو شکل گرفت با خشونت سرکوب شد. داریوش خشونت رو توی این مواقع وسیله میدونست که میتونه از توسعه و تکرار نظایر این حوادث جلوگیری کنه و درسی هم به افراد دیگه بده که خیال شورش رو نداشته باشن. طبق شواهد تاریخی بابل از بقیه ایالت‌ها سخت‌تر بود و در بابل فردی خودش رو بخت‌النصر سوم پسر نبونید پادشاه سابق بابل معرفی کرد و دست به شورش زد. با این وضعیت داریوش با لشکری به طرف بابل حرکت کرد، ولی به علت تجهیزات دریایی قوی بابل نتونست از دجله عبور کنه. ولی در نهایت به واسطه حیله‌های جنگی و استراتژی داریوش لشکر بخت‌النصر رو اخفال کرد و از دجله گذشت و در 2 جنگ بابلی‌ها رو شکست. بعد از فتح بابل داریوش به سرزمین‌ها و قوم و قبایل ماد حمله کرد و لشکرکشی ماد رو هم شکست داد. داریوش بعد از سرکوب شورش‌های داخل ایران به مصر رفت و چون توی مصر هم زمینه شورش مهیا شده بود، پس از ورود به مصر والی مصر که اسمش آریاندس بود و کشت و به خاطر همین امر تونست روحانیون مصر رو هم که از نظر سیاسی خیلی نفوذ داشتن رو به خودش جذب کنه. داریوش علاوه بر این کار امتیازات ویژه‌ای هم به این افراد داد و برای اینکه تلافی کارهای بی‌رویه کمبوجیه رو کرده باشه، در مراسم عزاداری مصری‌ها در موقع طلب شدن گاو مقدسشون شرکت کرد و سوگواری کرد. داریوش تو این سفر زیرکانه عمل کرد و از مصری‌ها دلجویی کرد و به معابد آنها رفت و معابدی که از زمان کمبوجیه خراب شده بودن و ویران شده بودن مرمت کرد و معابد جدیدی براشون ساخت و بعد از اون راههای تجاری مصر رو که اون زمان خراب شده بودن رو مرمت کرد و دوباره تأسیسشون کرد. و به گفته مورخین دریای مغرب رو با دریای احمر متصل کرد و تجارت مستقیمی بین هند و مصر رو برقرار کرد. به واسطه این کارها مصری‌ها از داریوش راضی بودن و اون یکی از قانونگذاران بزرگ خودشون میدونستن. البته باید به این موضوع توجه کرد که داریوش تغییری در
اوضاع مصر نداد و اراضی مانند سابق در دست اشراف و روحانیون موند. در زمان داریوش مصر در رفاه بود، ولی کشاورزان از جهت مالیات‌های زیادی که پرداخت می‌کردند در سال آخر سلطنت داریوش شورش کردند. داریوش تلاش زیادی برای فرماندهی تشکیلات داخلی کرد، به طوری که نظام تشکیلاتی که داریوش بنیانش گذاشت تا سالیان سال با تغییرات جزئی توسط سایر حکومت‌ها از جمله امپراتوری سلوکی، ساسانیان و حتی اعراب مورد استفاده قرار گرفت. داریوش به شدت مراقب بود که از طرف ماموران دولتی ظلمی به مردم وارد نشه، به خاطر پیشبرد هدفش همیشه در ایالت‌های ایران رفت و آمد می‌کرد و از نزدیک به امور سرکشی می‌کرد و به دلیل همین بودش که نجیب زاده‌ها که از این مراقبت و نظارت‌های بیش از اندازه دلخوشی نداشتن با لفظ دورگرد داریوش رو مسخره می‌کردن. داریوش توی اون زمانه دستگاه منظم اداری در کشور وجود آورد که تمرکز امور رو ممکن می‌ساخت و ظاهراً تا حدی هم از نظام رایج در مصر که داریوش رو در جوانی و در اقامت 3 ساله خودش توی اونجا آشنا شده بود الهام می‌گرفت، چون نجیب زاده‌ها و اشراف پارسی‌ها و مادی که غالباً روحیه نظامی داشتن به کارهای دبیری علاقه‌ای نداشتن. این کار به دست اقوام تابع افتاد و اقوام ایلامی در این کار ید طولانی داشتن این مسئولیت رو به عهده گرفتن و زبان ایلامی رو وارد قلمرو هخامنشی‌ها و زبان دیوانی و اداری کشور کردند. داریوش در طول 36 سال پادشاهی خودش اقدامات زیادی انجام داد. به عنوان مثال داریوش سرزمین‌های ایران رو به چند قسمت تقسیم کرد و برای هر کدوم یک شهربان انتخاب کرد. شهربان رو به زبان پارسی هخامنشی پشترپاون میگفتن. منابع تاریخی تعداد بخش‌ها رو بین 20 تا 26 بخش ذکر کردن. اما تعداد ولایات در کتیبه نقش رستم به عدد 30 هم میرسه. برای اینکه کار دست یه نفر نباشه 2 نفر از جانب مرکز مأمور میشدن که یکی فرمانده نیروهای نظامی محلی منصوب میشد و اون یکی هم به اسم سردبیر که مشغول کارهای کشوری رو اداره میکرد مشغول. سردبیر در واقع بازرس مرکز در استانها بود و هدف داریوش از تأسیس این شغل این بودش که مرکز بدونه یا بداند دستوراتی که به شهربانی‌ها صادر میشه اجرا میشه یا نه و با تمام این تفاصیل داریوش سال یک بار هم به ایالت‌ها بازرس‌های دیگری رو میفرستاد که به این بازرس‌ها لقب چشم و گوش دولت رو داده بودن. درسته که همه شهربانا در حوزه حکومتیشون مثل یک شاه دست نشانده قدرت داشتن، اما در واقع تمام رفتارهایی که انجام میدادن تحت نظارت دقیق شاه و این نکته کمتر به اونا مجال داد که ادعای پادشاه یا فکر سرپیچی از قوانین و دستورات پادشاه رو داشته باشن. این نظارت‌ها در عین حال هم دهقانان رو از بهره کشی شهربانان در امان نگه می‌داشت و هم به شهربانان اجازه نمیداد تا با جمع‌آوری باج و مالیات‌های بیجا خزانه خودشون رو پر کنن و به فکر توسعه قدرت خودشون بیفتن. دومین کار مهمی که داریوش انجام داد ایجاد مسیرها و جاده‌هایی بود که افراد اولا سریعتر دستورات داریوش رو به ایالت‌های مختلف فرستونن و دوما نیروهای نظامی سریعتر به همدیگه بپیوندن. تمام مسیرهایی که داریوش تأسیس کرد بعدها به مسیر راه شاهی معروف شد. یکی از مهمترین مسیرهایی که داریوش تأسیس کرد ایجاد راهی بود که سارد پایتخت لیدی رو به شوش و سپس پایتخت هخامنشیان وصل می‌کرد. یک راه معروف دیگه هم که تأسیس کرد مسیری بودش که بابل رو به مصر متصل می‌کرد. سومین کار مهم داریوش ایجاد لشکرهای جاودان بود و برای اینکه نیروی نظامی به قدر کافی و با سرعت به مناطق مورد نظر برسه داریوش لشکری ترتیب داده بود که به لشکر جاودان معروف. علت این اسم هم این بودش که هیچ وقت از تعداد سربازا کم نمی‌شد و فوراً جای خالی سربازان رو با جایگزین سرباز دیگری پر می‌کرد. تعداد این لشکر هم طبق چیزی که مورخین گفتن به 10,000 نفر میرسید. و چهارمین کار و مهمترین کاری که شاید داریوش کرد تنظیم مالیات بود. طبق گفته‌های مورخان یونانی داریوش برای هر ایالتی مالیات نقدی و جنسی تعیین کرد و پلوتارک مورخ یونانی در ستایش داریوش گفته که داریوش شخصا تحقیق می‌کرد تا معلوم بشه این مالیاتی که تعیین شده برای مردم گرونه یا نه و وقتی به جواب قطعی میرسید که مردم میتونن این مالیات رو بپردازن باز مالیات‌ها رو کم می‌کرد تا تحمیلی به مردم وارد نشه و فشاری به مردم نخواد وارد بشه. ولی در منابع تاریخی همچنین اومده که در زمان داریوش مصر از رفاه کامل برخوردار بوده، اما در چند سال آخر سلطنت داریوش در مصر به واسطه مالیات‌های گزاف کشاورزان مصری شورش کردند. کار دیگه‌ای هم که داریوش انجام داد ارتباط دادن دریای مدیترانه و دریای سرخ بود. وقتی که داریوش به هند رفت دید که تجارت از مصر به هند از راه خشکی مشکله و حمل و نقل برای بازرگانان گرون تموم میشه. به خاطر همین موضوع بودش که دستور داد که کانالی رو ایجاد کنن و در سنگ نوشته‌ای که به خط هیروگلیف مصری برای یادبود ساختن این کانال نوشتن
اشاره‌ای به این دستور داریوش شده. 3 سنگ‌نوشته از داریوش در کانال سوئز کشف شده که مفصل‌ترین و مهمترین اونها 12 خط داره که شامل مدح اهورامزدا و معرفی داریوش و دستور حفر کانال سوئز. 2 کتیبه کوچیک دیگه هم هستن که بیشتر به معرفی شخصیت داریوش پرداخت. داریوش بعد از تحولات عظیمی که ایجاد کرد به فکر یکسان کردن واحد پول افتاد و میدونست که برای ارتباط اقتصادی دائم بین تمام ولایات به یک دستگاه واحد پول نیاز، پس دستور دادش که سکه‌هایی از جنس طلا ضرب کنن که منابع تاریخی ازشون به اسم سکه‌های دریک یا در یک یاد میکنن. اون زمان لیدیا اولین مملکتی بود که سکه توی اونجا ضرب شد، ولی در تاریخ ایران زمان داریوش بودش که اولین سکه متعلق به حکومت ایران به وجود اومد. مسئله مهم دیگه که حائز اهمیت از داریوش و باید بهش پرداخته بشه اینه که داریوش فقط یک شاهنشاه لایق و مشوق تجارت نبود، اون حامی سرسخت دانش و به ویژه در بابل بود. بابل پیش از تأسیس شاهنشاهی هخامنشی پیشینه 2000 ساله در نجوم و ریاضیات و مباحث دیگه داشت. دانش بابلی با دانش مصری و یونانی رقابت می‌کرد و محاسبات محققان بابلی در نجوم به پایه‌گذاری ریاضیات پیشرفته کمک کرد. داریوش بزرگ به خوبی از توان علمی بابلی آگاه بود و دانشمندان بابلی رو به دربار خودش دعوت کرد تا به کار اصلاح تقویم و محاسبه سال نو ایرانیان بپردازند. دانشمندان بابلی تا مدت پس از مرگ داریوش در دربار هخامنشی حضور داشتند. یکی از این دانشمندان معروف اون از فردی بود به اسم کیدینو که تا سلطنت اردشیر دوم در دربار هخامنشی مشغول به کار بود. محاسبات کیدینو انقدر دقیق بود که با ساعت‌ها، تلسکوپ‌ها و حتی کامپیوترهای امروزی شباهت‌های زیادی داره. از لشکرکشی‌های مهم داریوش میشه از ضمیمه کردن سرزمین سند و پنجاب به خاک ایران و لشکرکشی به سرزمین سکاها و جنگ با یونان یاد کرد. در سال 512 پیش از میلاد داریوش بعد از برقرار کردن امنیت در ممالک تحت قلمرو خودش چند ولایت دیگر هم به ایران اضافه کرده که از اون ولایت‌ها پنجاب و دیگری سند که هر دوی اونا الان توی هند امروزی واقع هستن. نام هند البته در مورد کتیبه بیستون در شمار ایالت‌های تابعه نیست، ولی در کتیبه پرسپولیس نام هند دیده میشه و این نشون میده که احتمالاً این ولایت جنوب شرقی بعد از جنگ‌های مربوط به دفع شورش وارد قلمرو ایران شدن. مناطق تصرف شده بعدها با نام ساتراپ نشین هندوش نامگذاری شدن. این منطقه گنجینه‌های بزرگ رو به خزانه ایرانیان سرازیر کرد. به گفته منابع تاریخی حدود 360 تالنت خاک طلا در هر سال نصیب ایران میشد و مورخین ایرانی عقیده دارن که داریوش به اسکولاکس دریانوردی کاریایی اهل کاریاندا مأموریت داده بودش که در رود سند به اکتشاف پردازه و سپس به سوی غرب و دریای سرخ بره و طبق گفته مورخین اسکولاکس و همراهانش سفر خودشون رو از کاسپاتوروس شاید جایی در نزدیکی آتوک جدید آغاز کردن. سفر اکتشافی اسکولاکس به طور غیر عادی در 2 سال و نیم طول کشید که یه سری از منابع تاریخی میگن که علت این تأخیر بادهای موسمی بوده که اسکولاکس و یارانش رو به شدت به زحمت انداخته. مورخین ایرانی و خارجی اقدامات داریوش رو در لشکرکشی به سرزمین سکاهای اروپا، اونم در سالهای معروف آرامش حکومت هخامنشی رو یه جوری عجیب میدونن. چندین نظریه مختلف درباره هدف داریوش از این لشکرکشی وجود داره. یه سری مورخان از جمله هرودوت معتقدن که شاید داریوش می‌خواسته سکاها رو به خاطر حمله‌های مخربی که بارها به سرزمین ایران کرده بودن تنبیه کنه و برای همیشه اونا رو از اقدام به حمله‌های پی در پی منصرف کنه. نکته جالبی که تو این لشکرکشی داریوش میشه دیدش اینه که در سرزمین سکاها داریوش به جای اینکه با مقاومت سکاها مواجه بشه با عقب نشینی اونا روبرو شد که طی مدت 2 ماه سپاه ایران در طول دشت‌های خلوت و بی‌پایان به دنبال دشمن سرگردان بود و نتیجه هم باب میل داریوش که از این لشکرکشی بود بلافاصله به دست نیامد. این لشکرکشی سودی هم نداشت، حتی خسارت زیادی هم برای داریوش به بار آورد، ولی هدف این لشکرکشی بعد از مدتی نتیجه داد، چرا که سکاها تا مدت‌ها اندیشه تجاوز مرزهای ایران رو نداشتن و هم مراکز تجارت گندم و چوب یونان تحت نظارت ایران درآمد. بعد از تحکیم قلمرو ایران در شرق و حمله به سرزمین‌های سکاها، اتحادی بین مقدونیه و آتن شکل گرفت و داریوش و فرماندهان نظامی ایران به گفته مورخین هیچ وقت قصد حمله و لشکرکشی به یونان رو نداشتند، ولی شورش‌هایی که علیه ایران در مناطق دریای اژه، مرمر و قبرس اتفاق افتاد نکته جالبی میتونه باشه که نکتهش هم اینه که برخلاف آتن که از این شورش‌ها حمایت کرد، اثبات به ایران و داریوش اظهار وفاداری کرد و به این شورش‌ها تن
تن نداد و در سال 496 قبل از میلاد شورشیان به همراه آتنیا شهر سارد رو با آتش کشیدن، اما بازم نتونستن قلعه رو تسخیر کنن و هنگام رسیدن به نیروهای ایرانی شورشگران از سارد عقب نشینی کردن و بعد از این واقعه هم ارتش هخامنشی به فرماندهی اردوان با همراهی یونانیان متحدانش به قبرس حمله کردند و همه شهرهای اونجا رو به مدت 5 ماه فتح کردند و در آخرین شهر هم سولوی بودش که بیشتر ایستادگی رو از خودش نشون داد، ولی در نهایت با تخریب دیوارهای شهر این منطقه هم فتح شد. طبق گفته مورخین این جنگ 4 سال طول کشید و این جنگ در دریا و خشکی برای سرکوب شورش‌ها ادامه داشت. آخرین اقدام ایران برای برقراری صلح و آرامش حمله و تنبیهی به آرتریا و آتن بود که با شکست لشکر ایران در ماراتون در سال 490 قبل از میلاد همراه شد و این جنگ به اتمام رسید. ولی باید به این نکته توجه کرد که ایران توی این جنگ سرزمینی رو از دست نداد و 4 سال بعد از این جنگ داریوش وقتی که در فکر و اندیشه حمله مجدد به یونان بود درگذشت و نتونست هیچ وقتم کاری رو که نیمه کار ول کرده بود رو به پایان برسونه. بعد از مورخین این عقیده دارن که اگر اجل به داریوش فرصت میداد قطعاً داریوش به یونان حمله میکرد و این شکست رو جبران میکرد و کار یونانی‌ها از این چیزی که بود سخت‌تر میشد. قسمت‌های تاریخی ما رو از دست ندید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. خیلی ممنون که هستین. تا دیدار دیگر، بدرود.